ברוך بشود برای برابرتر بشود دوش چند تا علاقه دیگه در مورد روش هاشانا داریم. بشارشیم شوخیم در مورد در روز اول روش هاشانا ما یه مراسمی داریم به نام تشلیخ و پاسخ نوشته تشلیخ به مسلوتیام کل خطوتام، میگه تشلیخ و بریزه در تای دریا تمام خطاهاشون رو. بنابراین ما میناک داریم که چیکار میکنیم بعد از منخا در روز اول بعد روش هاشانا بریم کنار لب دریا یا رودخونه یا جایی که براشون امکان نداره، بعضی میگن جایی که برای میاد میگه جایی که ماهی باشه اینا برمای خیم و جایی که هست، ولی که اگر نه آدم بغل سینک یا جای دیگه که نداره میتونه چیکار کنه این میناک قدمونیمه که بعدش رو میگن. بنابراین اینجا دلیلش و سورسش چیه؟ میگن به خاطری که موقعی که ابراهیم بینو رفت برای عقیدت ساق بکنه، ساتان اومد و به حکم مانعش بشه که نره عقیدت ساق کنه و میثاق انجام بده، یه رودخونه جلوش گذاشت که سختش کنه که نره به عقیده بکنه. ابراهیم بینو تا گردنش رفت تو یابه و برای مسروت رفش رفت و رفت گفت شین و الکیم که با معی مدنافش خدای نجات بده بنا کتاب آب اومده تا ادنافش تا گردن تا اون دماغ و نفسم. بنابراین به بعضا میگن که اومد چکار که و موقعی که چنین گفت قدش بر خوب چکار که براش اون خوش کرد و رد شد و میگن که عقیده ساخت در روز روش هاشانا بوده و به خاطر همین ما پاراشای عقیده ساق رو تو روز سفر تورا که در میاریم پاراشای عقیده ساق رو کی میخونیم؟ در روز روش هاشانا میخونیم. بنابراین اینجاست که نوشته که این مسوای رو اگر باید انجام بدن. اگر مثلا روز شبات افتاد یا نتونست یه نفر تشریخ رو بخونه، میتونه روز دوم بعد از موصاف این مراسم رو انجام بده. به چیزی که هست که نوشته خیدا مینوسه که در تمام چیزایی که از ظاهر و تمام چیزا اومده به موقع میاد این رو انجام میده. یا خیلی دیگه داریم در مورد باوش که نوشته در یوم روش هاشانا یوم سیمخت مدخه که به کسر یوم خگنو نوشته باوش که خگ خونده شده. بنابراین که در اون ما حلل مثل موعدهای دیگه نمیگیم، مثل پسخ شابوت سوکوت که حلل میگیم، در روش هاشانا حلل نمیگیم به خاطر که آدم باید بدونه که پخ دین و درس روز دین داره، بنابراین اونا رو نمیگیم. ولی اگر کسی به عنوان تعلیم میخواد اینو بخونه، در تعلیم حلل و اینا که هست قسمتایی که حلل و چیزا هست او اشکالی نداره. تعلیم از 515 تا بعد که در مورد حلل هست تمام صحبت میکنه، این اشکالی نداره. اگر یه علاقه دیگه نوشته اگر برید میلا باشه در روز روش هاشانا، اینو میلا میکنن بین سفر تورا با تقیت شفار، یعنی قبل از شفار این برید میلا رو مراسم برجا انجام میدن و اساس که موئل مقنیخ به آخر میلا به ملوخاخ بدم میلا نوشته که موقع پاک نمیکنه و به میگه با همون اگر خودش هم مهل باشه با همون پی که تمیه خودش چیز هست و اینا میاد بعد چکار میکنه با اون شفار میزنه، به خاطری که داره مسبت میلا به شفار، به خاطری که دوتا پیوند بده با هم میلا با شفار. خب خیلی ناده بودم. آمین